اگر علما از کفر دفاع کنه کفر باز قانونیت پیدا میکنه. ببین ما مردمی هستیم که رجال به حق میشناسیم، حق توسط رجال نمیشناسیم. در عقیده اسلامی حق و باطل با اساس کتاب و سنت و قرآن پروردگار و سنت رسول صلی الله علیه و شناخته میشه. علما معیار حق نیستن، حق معیار علماست. حق ما ثابت است، قانون موضوعی نیست که نتیجه اکثریت پارلمان و اقلیت پارلمان بدل شد. عقیده اسلامی ثابت، معین اخلاقی و عقیدوی داره. حلال و حرام در دین واضح است، خیر و شر در دین واضح است. این قانون موضوعی نیست که به اکثریت رجال و به اقلیت رجال تغییر کنه، یک روز یک چیز حق باشه دیگر روز دیگه حق باشه. ما رجال خود با قرآن و سنت وزن میکنیم. ما قیادت های خود به اساس حق ثابته که به وحی پروردگار نازل شده از آسمان به اون معیار وزن میکنیم و او وحی پروردگار معیار حق است بین ما و بین قیادت های ما و بین ما و بین دیگه مسلمان ها. اگر قیادت های ما علمای ما اتفاق کنه که کفر حق است، به اکثریت علمای ما به فیصله علمای ما کفر حق شده نمیتونه، کفر باطل است. اگر علمای ما فروخته شود یا منحرف شود، ما علمای ما از نظر عقیده اهل سنت جماعت معصوم نیستن، اشخاص عادی هستن، بنا وحی از آسمان نمیاد. و قیادت های ما علمای ما قیادت های عبقری و نمونه هم نیست، اشخاص و رجال عادی بودن که احتمال خطا و صوابشان بود و الان احتمال خطا و صواب داریم، ما هم داریم اونا هم داشتن. اگر علمای ما با ثابت شرعی ما همراه بودن قولشان حق است، و اگر دلار امریکا اونا را در یک جای جمع کرده بود اونا قولشون باطل است. امروز کسایی که به نام عالم، با لباس عالم، با لنگی عالم، با چپن عالم در پهلوی کفر قرار گفتن، کفر اسلام گفتن، غلامی را آزادی گفتن و تنفروشی را